اگر حتی فقط 5-6 کیلو اضافه وزن داری، توی کبدت خبرای خوبی نیست. وقتی میری سر کمد لباس تو میبینی لباسات تنگ شدن یا احساس سنگینی میکنی و حس خوبی نسبت به اندام خودت نداری، باید علت این اتفاق بد رو پیدا کنی. خیلیا از تو بیشتر غذا میخورن، اما چرا مثل تو چاق و مریض و بداندام نشدن؟ دقیقاً از همون موقعی که استرس و ناراحتی توی زندگیت شروع شد، استارت چاقی و کبد چرب هم توی بدنت زده شد. یعنی فکر نکن یه شبه یا تو چند روز کبد دچار مشکل شد و چاق شدی. یا کسی که دچار دیابت میشه دقیقاً از وقتی که تو انتخاب غذا اشتباه میکنه، استارت دیابت توی بدنش زده میشه و خیلی اصولی و ریشه‌ای باید درمانش کرد. اینا رو میگم که فکر نکنید با 1-2 هفته خود درمانی خوب میشید. یکی از چیزایی که فوق‌العاده زیاد کبد رو پاکسازی میکنه آب سبزیجات سبز رنگه. وقتی گفته میشه سبزیجات سبز رنگ، منظور لوبیا سبز و بامیه و باقالی نیست. باید سبزیجاتی باشه که کربوهیدرات ندارن یا خیلی ناچیزه، مثل آب کرفس، خیار، جعفری، اسفناج، بروکلی و سبزیجاتی مثل ریحون و نعنا و گیشنیز. شما میتونید برای خوش‌طعم شدن این آب سبزیجات نصف یه دونه سیب سبز یا نصف یه هویج هم اضافه کنید. اما اگر شما آب میوه بخورید و کمی سبزیجات هم اضافه کنید، ممکنه وزن کم کنید، اما کبدتون پاکسازی نمیشه. قند میوه برای کسی که اضافه وزن داره خوب نیست و برای کسی که کبد چرب داره سم محسوب میشه. تحقیقات جدیدی در مورد قند میوه ثبت شده که میطلبه یه ویدیوی مجزا در موردش مفصل حرف زد و اصلا آموخته های قدیمی رو فراموش کنید. بنابراین دومین کاری که باید در راستای پاکسازی کبد انجام بدی، حذف کامل کربوهیدرات و قندها از وعده‌های غذایی. لااقل به صورت متناوب از کربوهیدرات ها استفاده نکنید و مثلا هفته 1-2 بار فقط بخورید، اون هم به مقدار کم. دروغ بعدی که برای بیمارتر کردن مردم همیشه توی گوششون کردن، حذف تخم مرغ، در حالی که زرده تخم مرغ حاوی کلین هست و کلین باعث پاکسازی کبد میشه. تخم مرغ کامل ترین غذاییه که میشه اسم برد و حتما به صورت کامل و سفیده و زرد با هم هر روز توی وعدتون داشته باشید. معجون دیگه‌ای که خیلی برای پاکسازی کبد خوبه سرکه سیبه، اما خیلی مهمه که سرکه سیب به تنهایی و ناشتا استفاده نشه. اگر سرکه سیب رو ناشتا مصرف کنید، کربوهیدرات غذاهایی که میخورید جذب بدنتون میشن و نتیجه عکس میده. اولا که سرکه سیب باید حتما خونگی باشه. چیزی که توی فروشگاه هست سرکه سیب نیست و اینکه این معجون با ارزش باید همراه با غذا خورده بشه، همراه با سبزیجات و ترکیب با ادویه. من پیشنهاد درست کردن ترشی با سرکه سیب رو دادم و توی چنل هم آموزشش رو گذاشتم و خیلی مهمه که نباید تا حدی بخورید که ضعف کنید. خیلی کم کنار غذا مصرف کنید و همیشه یادتون باشه که هر چیزی کمش دارو و زیادش سمه. دروغ دیگه‌ای که با استفاده از اون بیشتر جامعه رو بیمار میکنن و با فروش دارو به سودهای عجیب و غریبی میرسند، منع کردن افراد با کبد چرب از خوردن چربی‌های مفیده. روغن نارگیل و روغن MCT و روغن حیوانی برای کبد چرب عالی هستند. یا اینکه اگر شما ناشتا مغز دانه کدو رو میل کنید، خیلی به درمان کبد چرب کمک میکنه. اما متاسفانه به جای اینکه به مردم بگن کربوهیدرات نخورند و چربی‌های مفید استفاده کنند، برعکسش رو سفارش میکنند تا به اهداف خودشون برسند و در مقابل بدترین چربی‌هایی که برای کبد سم محسوب میشن کره گیاهی، مارگارین و روغن‌های هیدروژن هست که اگر خودت و عزیزاتو دوست داری تو همین لحظه
هرچی از این روغن‌ها و چربی‌ها توی خونه دارید دور بریز. مطلب بعد آب سرد و آب خیلی گرم و آب زیاد خوردن. این سه تا هم نابودگر کبد هستن و خیلی عجیبه که به جای راه حل‌های اصولی برای لاغر شدن مدام توصیه میکنن آب زیاد بخورید. باید به صدای بدن گوش داد و فقط زمانی که تشنه‌اید و بدن نیاز داره آب بخورید. همیشه شک کن به چیزی که زیاد تبلیغ میشه. همینطور آب خوردن حین غذا و بعد از غذا هم خیلی برای کبد بده و نیم ساعت قبل از غذا باید آب خورد. چیز با ارزش دیگه‌ای که خیلی برای درمان کبد چرب خوبه امگا 3 هست و باید حتما مکمل امگا 3 رو هر شب همراه با آخرین وعدتون میل کنید. از گردو و دانه کتان هم غافل نشید چون سرشار از امگا 3 هستند. نکته هایی که گفته شد همه به بهبود عملکرد کبد کمک می کنند و به صورت غیر مستقیم به کاهش وزن و تناسب اندام و سلامتی منجر میشن. اگر شما این مطالب رو رعایت نکنید و از راههای دیگه لاغر بشید به دلیل اینکه کبدتون درمان و پاکسازی نشده دوباره به راحتی وزنتون برمیگرده و بهتره بدونید شاه کلید پاکساز قوی کبد که هیچ کدوم از این مطالبی که گفته شد به گرد پاش هم نمیرسند فستینگه که توی این ویدیو مفصل در موردش توضیح دادم. اگر میخوای با روشی لاغر بشی که هیچ وقت دوباره چاق نشی و کل بدنت سالم بشه حتما این ویدیو رو ببین.